ارسلا گفت که شما میخواستین الینا رو ببینین. بله اگه اشکالی نداشته باشه. باشه، پس شما راحت حرفتون رو بزنین، من برم براتون چای بیارم. راستش من واسه این میخواستم ببینمتون که بعضی از سوء تفاهم‌ها باید برطرف میشد. شهزاد دوست خیلی خوبمه و اون سوء تفاهمی که بین شما و اون به وجود اومده بود رو خبردار شدم. پس چیزی که الان میخوام بهتون بگم اینه که این موضوع دیگه تموم شده است. شما میتونین بهم اعتماد کنین. امیدوارم. ببینین، اگه اعتماد نکنین پس برای مراحل بعدی یه خورده سخت میشه. شاید تجربه بدی داشته باشین ولی زندگی اونقدر هم بد نیست. یه دقیقه وایسا با دختره اینجوری بعد این کار کرد. اینو بگیر. بس کن. من این عکس‌ها رو واسه آکسا فرستادم. ولی داری اشتباه میکنی. اشتباه نمی کنم. زود باش بریم. سلام، شما اینجایی؟ سلام، منصور. ما هم اومده بودیم اینجا واسه خرید، گفتیم یه سلامی بکنیم. باشه فعلا. اینا کی بودن؟ الینا و خواهر کوچیکش. به شهزاد همه چی رو میگن. شهزاد که ما رو قبلا دیده. واسه همینم نگرانم.